سلام كمسك الختام. تقوا چیست و تقوادار کیست؟ به نام خداوندی بخشنده و مهربان. مرحمت به برنامه صفتهای مؤمنان. موضوع امروزه درباره تقوا است. مرحمت برنامه را تا آخر تماشا کنید. سوال: تقوا چیست؟ جواب: تقوا کلمه عربی بوده در لغت به معنای پرهیزگاری، پارسایی و خداترسی می آید. تقوا در اصطلاح این دور شدن از حرام کرده های خداوند و عمل کردن به امرهای او تعالی می باشد. تقوا نیرویی است که انسان را از درون باز می دارد و او را از کارهای خلاف شرعی حفظ می کند. کمال تقوا آن است که شخص علاوه بر دوری از گناه و کارهای حرام، از کارهایی که در آن شک دارد نیز دوری جوید. یعنی تقوا به مانند دیوارهای قصر است که انسان را از گناه کردن یا از کارهایی که در آن شک است حفظ می نماید. هر یک شخص مسلمان تنها با واسطه تقوا می تواند گرامی ترین و با قدرترین مسلمانان در نزد خداوند باشد. چنانکه که خداوند می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان اکرمکم عند الله اتقاکم. یعنی به درستی که گرامی ترین شما نزد خداوند با تقوا ترین شماست. سوره حجرات آیه 13. عزیزان ببینید، انسان نه به واسطه نسلش، یعنی از کدام نسل طایفه است، و نه به واسطه مالش و نه به واسطه پست و مقامش، منصبش، با این چیزها نمیتواند گرامی ترین نزد خداوند باشد. تنها با واسطه تقوا هر یک شخص مسلمان میتواند گرامی تر و با قدرترین شخصان نزد خداوند باشد. سوال: شخصی تقوادار کیست؟ شخصی تقوادار شخصی است که پرهیز از گناه، دوری از فسق و فساد، پیشگیری از گناه با گفتار و رفتار، تعلیم و تربیه، خرید و فروش و آنچه در زندگی روزانه خود داریم، همه این باید در اساس شریعت اسلام باشد. اگر همه این گونه باشد، پس الحمدلله که ما تقوا را پیشه کرده ایم. و اگر رفتار و گفتار ما، معامله ما، خرید و فروش و دیگر عملهایی که هر روز انجام میدهیم در دایره شریعت اسلام نباشد، پس ما از تقوا خیلی دور هستیم. پس در اینجا لازم است که باز بگردیم و همه عملهای خود را در دایره شریعت اسلام انجام بدهیم. این اساس تقوا است. الله سبحانه و تعالی می فرماید: ای کسانی که ایمان آورده اید، از خدا بترسید و سخن درست، یعنی سخن حق بگویید. سوره احزاب آیه 70. در جای دیگر می فرماید: ای کسانی که ایمان آورده اید، از خدا بترسید و با راستگویان باشید. سوره توبه آیه 119. در جای دیگر می فرماید: و کسی تقوای خداوند را پیشه کند، بدیهای آن را خداوند می بخشد و پاداش او را بزرگ می دارد. سوره طلاق آیه 5. در جای دیگر الله سبحانه و تعالی می فرماید: و کسی تقوای خدا را پیشه می نماید، خداوند راه نجات برای او فراهم می سازد. سوره طلاق آیه 2. و در جای دیگر می فرماید: و هر کس تقوای خدا را پیشه کند، خداوند کار را بر او آسان می سازد. سوره طلاق آیه 4. در جای دیگر می فرماید: بله، کسی به عهدش وفا کرد و تقوا نمود،
همانا خداوند متقیان را دوست می دارد. سوره آل عمران آیت 76. پس از اینجا معلوم می گردد که او تعالی شخصی با تقوا را اکرام و عزت می نماید و او را دوست می دارد. در جای دیگر می فرماید خداوند دوست و سرپرست متقیان است. سوره جاثیه آیت 19. یعنی ای شخصی با تقوا، این را بدان که خداوند تو را سرپرستی می نماید. او دوستی تو می باشد، از تو حمایت می کند. او تو را به چیزهایی که به منفعتت می باشد روانه می کند. و در جای دیگر الله می فرماید در حقیقت خداوند با همراهی متقیان است. سوره نحل آیت 128. پس خوش به حالت برادر و خواهری که این صفت تقوا در تو وجود دارد. بدان که در کدام حالتی که نباشی خداوند با توست. پس برادر و خواهر ایمانیم، از خداوند ترسیدن، سخن درست گفتن، با راستگویان بودن، عموماً در دایره شریعت اسلامی زندگی کردن، این نشانه شخصی با تقواست. در حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هر جایی که باشی تقوا را پیشه کن، یعنی از خدا بترس، و پس از هر بدی خوبی انجام ده تا بدی را محو کند و با خلق نیک با مردم رفتار کن. روایت ترمذی. در این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم ما را هشدار کرده می گویند در هر جایی که نباشی، در کدام حالتی که نباشی از خدا بترس، یعنی تقوا را پیشه کن. و در دوام حدیث فرمودند پس از هر بدی خوبی انجام ده، یعنی بدان که چقدر شخصی با تقوای نباشی از تو خطاگی، از تو گناه سر میزند. پس بعد از این گناه یگان کاری خوب را انجام بده. علما گفتند که در اینجا خوبی به معنای توبه کردن است یا به معنای یگان کاری خوب را انجام دادن است، تا که این خوبی گناه تو را بدی را محو کند. و در آخر حدیث پیامبر فرمودند و با خلق نیک با مردم رفتار کن، یعنی با مردم با خلق نیک رفتار کردن نیز از نشانه های شخصی با تقواست. علی ابن ابو طالب خداوند از او راضی باد میگوید تقوا این ترسیدن از خداوند است و عمل کردن به قرآن است و قناعت کردن به کم است و تیار شدن به روزی بازگشت است. علی ابن ابو طالب خداوند از او راضی باد تقوا را در این 4 چیز دیدند: از خداوند ترسیدن، به قرآن عمل کردن و قناعت بودن و همیشه به روز مرگ، به روز بازگشت آماده بودن. شاگرد از عابد پرسید تقوا را برایم توصیف بکنید. عابد گفت اگر در زمینی که پر از خار و خاشاک است مجبور شدی که از آن بگذری چی میکنی؟ شاگرد گفت پیوسته مواظب میشوم و با احتیاط قدم میگذارم تا خود را حفظ کنم. عابد گفت در دنیا نیز چنین بکن، تقوا همین است. عزیزان، از گناهان کوچک و بزرگ پرهیز بکنیم و هیچ گناهی را کوچک مشماریم، زیرا کوه‌ها با آن عظمت و بزرگی از سنگ‌های کوچک پیدا شده‌اند. دوستان عزیز، در آخر خواستم به شما خاطر رسان بکنم که تقوا باید در دایره علم شریعت باشد، چون از شریعت بیرون شد انسان را به گمراهی میبرد. در دوران پیامبر صلی الله علیه و سلم 3 نفری بودند که چنین گفتند. یکی گفت که من تمامی سال روزه می دارم. دیگری گفت که من
تمام شب را با عبادت می گذرانم. و سیمین گفت که من ازدواج نمی کنم، چون آنها فکر کردند که این عملها انسان را از عبادت باز می دارند. وقتی که به گوش پیامبر صلی الله علیه و سلم این خبر رسید، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آنها را سرزنش کردند، چون خواسته های آنها در دایره شریعت نبود و این سبب پیامبر صلی الله علیه و سلم آنها را از این کار باز داشتند. در آخر دست برداشته از خداوند طلب آن را می کنیم که ما را از جمله شخصان تقوادار بگرداند و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.